سلام، روزتون بخیر. اینجا کانال پروانه کوکینگ هست. امروز میخوایم با هم یه آلبالو پلو درست کنیم، یه غذای اصیل ایرانی با مرغ زعفرونی. برای این غذا من برای 2 نفر میخوام درست کنم. 2 تا 3 نفر. 2 پیمانه برنج داریم که قبلا خیسش کردیم و بهش یه قاشق نمک زدیم که 1 ساعتی تو آب بمونه و خیس بخوره. حدود 300 گرم آلبالو داریم. نیم کیلو آلبالو بوده، هسته هاشو جدا کردیم. نیم کیلو آلبالو رو حدود 100 گرم شکر بهش میزنیم. 100 تا 150 گرم شکر میذاریم 20 دقیقه بجوشه. آبی بهش اضافه نمی کنیم، خودش آب میندازه. نمیخوایم زیاد مثل مربا له بشه یا خیلی شیرین بشه، فقط یه مقدار نرم بشه ولی شکلش از دست نده. آلبالومون که آماده شد آبشو جدا میکنیم. اینم آلبالو کنار میذاریم تا وقت آبکش کردن برنجم. بعد فیله های مرغ داریم، زعفرون نیش کردیم، بهش زعفرون، نمک، پیاز خلال شده میزنیم، طعمدارش میکنیم. یه مقدارم فلفل میپاشیم روش و میذاریم یه 2-3 ساعتی بمونه تا طعم و مزه زعفرون و نمک و فلفل رو به خودش بگیره. پیازم بوی زخمش رو میگیره. آماده که شد اینا رو دونه دونه سرخشون میکنیم. یه مقدار زعفرون داریم برای تزیین روی پلو. به غیر از زعفرونی که زدیم توی مرغ. عزیزان، همینطور که میبینید من آب برنجو گذاشتم جوشید و برنجم رو ریختم توش تا بپزه. یه هم میزنیم، میذارید تا به جوش بیفته. بعد از اون تابمون داغ شده، یه مقدار روغن میریزیم توش. و مرغای زعفرونی رو در تابمون می‌بندیم تا آماده بشه. برنجمونم که در حال جوش خوردنه. زیاد نباید برنج بذاریم خوب بپزه مثل برنج سفید. یکم باید دونتر برداریم، درشتر برداریم که آلبالویی که بینش میریزیم باعث شفته شدنش نشه. خب عزیزان، برنجم آبکش کردم. اینجا یه مقدار روغن میریزم ته آبنومه. برای تهیه از نون استفاده میکنم. نون لواش رو کف ظرفمون میذاریم. یه مقدار برنج میریزیم. میبینید برنجم قشنگ دونه. بعد روش آلبالو میریزم. همینجور لابلا مثل لوبیا پلو، پلوهای مخصوصی که لابلا نباشه لایه یه لایه آلبالو. همون لایه های پلو و آلبالو که تموم شد، یه مقدارم زعفرون روش میدیم. و یه کمی از این آب آلبالویی که داشتیم
سیبش رو خیلی کم میکنیم به مدت نیم ساعت مواظب باشیم نسوزتون. این آب آلوال شیرین رو کردیم فرسته زیاد که طولانی بشه نیست. مدت نیم ساعتی دم کشید دیگه غذامون آماده است. همونطور که میبینید مرغمون هم در حال پختنه. سیبش رو کم میکنیم که آروم آروم بپزه، آبش بخار شه، خشک بشه و سرخ میکنیم تو همون آب و روغن. من فکر میکنم مرغمون در حال سرخ شدنه. سرخ میکنیم قشنگ سرخ بشه. فیله مرغ خیلی سریع میپزه و زیاد به زمان نیاز نداره. عزیزان اینم آلبالو پلو آماده شد. روش یه مقدار کره یا روغن محلی میریزین در کنار فیله ها. نوش جون.